امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان از کشورهای ثروتمند عربی خواست به هم مذهبانشان در ممالک کم بیزاتی مسلمان نشین کمک کنند. قهرمان ویدیوی جنجالی در مسجد جماعت چاریکاران میگوید از گفتش پشیمان است ولی از کردهش نه. همه خاک بخشی میپرزم که برای حقورتون لیکن دیگر کارم قانونی های یگون باید ندارم که من نکرد این کار بود قدم در کار این کار باید میشیده. ماجرا بر سر یک پل تعمیر طلب در ولایت ختلان. چرا وخش و باختر مسئولیت تعمیر پل یک روستای سرادم را بر دوش نمیگیرند؟ وخش میگه که باختر روزش کنه، باختر میگه که خلقی وخش میگذره وخش روزش کنه، هیچ کس صاحب نداره. تفصیل خبرها. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در یک همایش با حضور سرمایه‌گذاران عربی خواست که از کشورهای اسلامی به نظام دنیوی تاجیکستان احترام بگذارند. در این همایش رحمان از آن گله کرد که کشورهای ثروتمند عربی پول زیادی دارند اما در کشورهای کم بیزاتی مسلمان نشین سرمایه نمیگذارند. همکار ما مولا رجب یوسفی در این همایش بود. امروز در کاخ سامانی شهر دوشنبه اجلاس دوم فورم اقتصاد و همکاری های عربی با کشورهای آسیای مرکزی و آذربایجان برگزار شد. در کار این فورم نمایندگان 28 دولت جهان از جمله 22 مملکت عربی، 5 کشور آسیای مرکزی و آذربایجان اشتراک داشتند. رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان نیز در این همایش شرکت داشت و سهم کشورهای عربی در رشد اقتصادی تاجیکستان را ناکافی خواند. با گفته امامعلی رحمان از حجم سرمایه عمومی خارجی تاجیکستان سهم کشورهای عربی حتی 2% را هم تشکیل نمی‌دهد. مشاهده می شود که اکثر دولت‌های پیشرفته عربی در سمت تجارت و سرمایه‌گذاری‌ها توجهی بیشتر به دولت‌های غرب دارند. امامعلی رحمان با نظرداشت امکانات‌های تاجیکستان از کشورهای عربی دعوت نمود که در سرمایه‌گذاری اقتصادی تاجیکستان فعالتر باشند. کارشناسان میگویند که برگزاری چنین انجمن‌های محتشم که ظاهراً از توجه و رغبت کشورهای آسیای مرکزی و آذربایجان و دولت‌های عربی به همکاری بیشتر درک می‌دهد، بدون شبهه فرصت بیشتری برای رشد مناسبت‌ها در بخش‌های اقتصاد و تجارت ایجاد خواهد کرد. همان گونه که در سخنرانی پرزیدنت تاجیکستان هم صدا داد، یعنی تاجیکستان به دنبال جلب سرمایه هست. معمولا مثلا در جهان غرب وقتی میروند سرمایه گذاری میکنن، اونجا حاکمیت قانون، شفافیت، این چیزا خیلی زیاد است. پس برای اینا راحت‌تر از اونجا سرمایه گذاری کردن، همکاری کردن. اینا وقتی که با همون منطق، با همون شناخت میآیند به کشورهای آسیای میانه و مقایسه میکنن، چون آسیای میانه به هر میزان بسنجید این اروپا نیست، یا بازار اروپایی یا آمریکایی یا کانادایی یا استرالیایی نیست که شما با این راحتی بروید و با این خاطر جمعی سرمایه گذاری کنید. برگزاری دومین اجلاس فورم اقتصاد و همکاری عربی با کشورهای آسیای مرکزی و آذربایجان در حالی است که روز گذشته در دوشنبه نشست کارشناسان ارشد دولت‌های عربی، آسیای مرکزی و آذربایجان صورت گرفت و در آن پیشنویس سند پایانی فورم و مسئله‌های رشد همکاری‌های بین منطقوی بررسی شد. شاکر خالداروف، یک مقام جماعت در ناحیه رودکی که ویدیوی دشنامه‌های قبیحش در مسجد خشم مردم زیادی را برانگیخت، برای این کارش عذر خواست. شاکر خالداروف روز 16 اکتبر در صحبت با رادیو آزادی گفت رفتار نمازگزاران و مسئول مسجد سبب بدرفتاری او شده است. میرزانبی خالقزاد به محله چاریکاران رودکی رفت و با خود شاکر خالداروف صحبت کرد و اول از ماجرا پرسید. مسجد ما غیر رسمی رفتیم خبرگیری که مسجد محکم بود. و 5-6 بار رفتیم اونجا فهموندگی کردیم که همین مسجد غیر رسمی است. غیر مسجد رسمی نخونه. خیلی نتونی رفته خونه تون نخونه یگون دوای نداره. این قانون سرور دولت است، قانون حکومت است، یه بود اجرا کردن مرکو. رفتیم مسجد نشون دیدم، دور اومدم، همش دیدم. خد 5-6 آدمی که هم نفری که همونجا بودن در هوی دور اومدم، من فهموندگی کردم که ممکن است حجت نداره. بعد
با وجود تخپاست و سرتیفیکات شما کردی کار ممکن نیست. بود کمیته دین ای فرهنگ خواست باید میگرفتیم. بعد همونجا ما فهمیدم شدن 10 دقیقه برین همونجا که چون گاز دادم فهمیدم کردم در دری خانه خودم ما یگون کار زیادی نکردم فهمیدم. چی حالتی به شما مثلا پیش آمد اون نمازگزارا اونهایی که در مسجد بودن چگونه به شما رفتار چی حرفایی رو به شما میزدن که شما سخت عصبانی شده بودید؟ خیسته طرف من دعوای کردن که ای ما خوندن میگیریم کار اختکن تنظیم برای خودی ما عصبم دولینم بالا میشه که ما عصبم بجام بودم سرخ میشه ده من بعد گپای بیزیب گفتم نه که من در دل خونه خود اون گپ بیزیب نگفتم من بیرون برام بودم بخشش اما خاک بخشی میپرسم که برای حقورتم نه که دیگه کارم قانونی ای یگون من یگون وای ندارم که من نکرد این کارا بود کردن در کارا این کار باید میشد. از این مسجد مهرآبادی که شما اون روز دیدن کردید و این حالت پیش آمد کدام سندای اون نمیرسید چگونه به غیر قانونی است آیا فعالیت دارد یا نه؟ این حجت‌های رسمی نداشتن که تخپاس داشتن و سرتیفیکات و هم خونه هم تخپاس میدن سرتیفیکات میدن. یکی این مسجد اینا کمیته دین بعد هم ای فرهنگ قاضی در کارشون باید میگرفتن دام خوش میکردم بعد مسجد 5 وقته رسمی میکردم برای همین این مسئله این سنداش نمیرسید این نمیرسید همین چیزی که همون چیزا که باشن یگون وقت یگون کس به مسجد محکم کردن نمیتونه کودور هم نمیشه حجتش برده با کمیته دین پیشنهاد کنن بعد جای فرهنگ پیشنهاد کنن گفتن که چی میشه دکتر مثلا کاری عاقبت چی میشه همین فهمونم ممکن که حجت‌های توغری میشه همین که حجت‌های توغری شد چیزی که در کارشون گرفتن حجت‌های در کار مرحمت یگون کس یگون چی نمیگه یک قشلودا 4 مسجد رسمی است بسیار کلان همون یک دعوی میتونه یک قدم راهش مختون رفته دیده با فکر مکه که هم یاد کنیست مسجد جمعه خونهشون است خیر رمان همونجا خونه هیچ که ما نکردم نماز خونی مرحمت درست همونجا خوندن یکی در مسجد رسمی خون. سر میزنیم به قرقیزستان همسایه. ناظران بین المللی انتخابات قرقیزستان را بهای خوب دادند ولی عین زمان گفتند این کارزار مهم سیاسی از کمبودی خالی نبود. ناظران سازمان امنیت و همکاری اروپا روز 16 اکتبر در نشست خبری در بیشکک گفتند انتخابات قرقیزستان رقابتی بود. مردم نامزدهای زیادی برای انتخاب داشتند ولی عین زمان خرید رای مردم سوء استفاده از ابزار دولتی و فشار بر رای دهندگان از نقص و کمبودی های انتخابات روز 15 اکتبر در قرقیزستان بوده است. انتخابات پرزیدنتی در قرقیزستان را برگزار شده اعلام کردند. با گفته مقامات بیش از 50% مردم رای دادند. تقریباً 1,700,000 نفر در انتخابات شرکت کردند. نامزد حزب حاکم پیش صف است. кандидат Джейнбеков Сооронбай Шарипович на втором месте. Сооронбой Джейнбеков пеш саф аст, баъди Омурбек Бабанов меояд, дар ҷои саввум Адахон Мадумаров аст. Джейнбеков 54,22% ва Бабанов 33,47% райҳоро соҳиб шуданд. Бабанов Омурбек Токтогулович 33,47%. با گفته مقامات و ناظران سازمان کشورهای مشترک المنافع انتخابات آرام و به قانونشکنی‌های جدی صورت گرفت. سورونبای جینبکوف نامزد حزب حاکم و نخست وزیر سابق از طرفدارانش برای باوری با او اظهار سپاس کرد. ما در 6 سال اخیر به پیشرفت‌های زیادی نائل شدیم. در این 6 سال در تمام ساحه‌های زندگی پیشرفت کردیم. وظیفه اصلی من حفظ دستاوردها و تکمیل کارهایی است که شروع کردیم. ما در پیش اصلاحات زیادی داریم و باید این اصلاحات را انجام دهیم. تحلیلگران میگفتند که پیشگویی کردن نتیجه های انتخابات مشکل است چون آموربک بابانوف صاحبکار ثروتمند رقیب نیرومند جینبکوف به حساب می رفت. در صورت اعتراف نتیجه ها انتخابات قرقیزستان اولین انتخابات در آسیای مرکزی می شود که قدرت در یک کشوری آن را از راه آسایشته از یک رهبر به دست یک رهبر دیگر می دهد.
در ولایت ختلان 3 سال باز است دعوا درباره یک پل ویران ادامه دارد و 3 سال باز است ساکنان یک روستا نمیدانند چگونه به خانه‌هایشان برسند. مقامات ناحیه باختر میگویند پل به آنها تعلق ندارد و حق ندارند به آن دست بزنند. در ناحیه وخش این دعوا را قبول ندارند. گزارش همکاران ما درباره تاثیر بد این جنجال به زندگی مردم است. مقامات دو ناحیه در ختلان 3 سال با سر تعمیر این کوپروک با هم بحث دارند. آنها دوام 2 سال است نمیتوانند به موافقه برسند که این کوپروک نیمه ویرانه در شهرک کیروف در قلمروی کیست. مقامات ناحیه های باختر و وخش ولایت ختلان با دلیل های خود مسئولیت را به گردن یکدیگر بار میکنند. تریتوری باختر وخش میگه که باختر روز کنه، باختر میگه که خلق وخش میگذره وخش روز کنه، هیچ کس صاحب نداره. در این میان مردمان که سرگردانند، حل نشدن مشکلشان آنها را سخت نگران کرده است. دو مشکل است همین را اومدن کندن که نشکنن. دو تا دیگه یک تا دیگه در طرف کیروف سه میرفتگی یا مست دیگه مون پول چپاشیده، یک تا دیگه در لرزونه که کیروف دیم. این اگه صاحب داریم ما اگر صاحب داشته باشیم بیاین ما را صاحبی کنیم، بیاین مستمون اساس کنیم که امروز فقط با وسایل ما نبرویم ایدروکا. این کوپروک به راه قرغان تپه میبرد. به سبب ولنگار بودنش ساکنان از آن به دشواری میگذرند. مردکو میزگرن یا بالو کده و نکی زنکو را ما یوردن میتیم کدکشو قطعی میزگرونیم. سال باید سال کوپروک ساز باشه رفت خرید میشه بخوریم. چطور ما با این افعال مانا چطور را همون مانا ماشینا مانا ادامه مانا. مردم با ماشین تا خانهشان دور زده میآیند که راه را 3 کیلومتر طولانی تر کرده است. شمس‌الدین راننده مسافرکش است و هر روز مردم را از شهرک کیروف ناحیه وخش به شهر قرغان تپه میبرد. میگوید راهی که دور زده میآیند تنگ و خطرناک است. از طرف دیگر ساکنان شهرک نارضایی میکنند که از پیش خانه آنها گذشته آرامیشان را خللدار میکند. اینجا نه همه شهروندان هم مراجعت کردن. مثلا که آدمای کارگرای دولتی که مثلا و ماشین‌های شخصی به کار میروند همه مراجعت کردن یگان کس مراجعت ما رو شنید. این همین لولای دایره میریم جای قطیره یفتیم رفتن میگیم. در جماعت کیروف ناحیه وخش به رادیوی آزادی گفتند که تعمیر کوپروک شهرک به ذمه آنها نیست و در جماعت بوستان قلعه ناحیه باختر هم گفتند مسئول آنها نیستند. در اداره خواجگی راههای اتومبیلی منطقه قرغان تپه به رادیوی آزادی گفتند که نمیدانند این کوپروک در قلمروی کیست. اگر صاحبکار خرج تعمیرش را بپردازد آنها آن را تعمیر خواهند کرد. ساکنان باشد از این نامعینی خسته شدند. خیر خدای میشه مرگ مرده میشه آیا جای دیگه مهمون میاد میگه خدا بگیره رواتونه. همین هم با دولت داری همین هم خیلی نمیدونیم ما چی بگیم ما آدمای. و شرکت سامانه اعلام کرد دیگر به آنهایی که مهلت شناسنامه‌های پیشینه خارجیشان تمدید شده است بلیط نمی‌فروشد. آنهایی که به خارج می‌روند باید این اعلان را درست بشنوند زیرا ممکن است در فرودگاه‌ها به دردسر زیاد گرفتار شوند. عبدالله اشور گزارش می‌دهد. شرکت هواپیمایی سامان ایر به همه نمایندگانش در داخل و خارج کشور و نقطه‌های فروش چیپ‌های هواپیما دستور داده است که منبعد به صاحبان شناسنامه‌های خارجی که مهلتشان با مهر دراز کرده شده است چیپته نفروشند. در یک فرمانی که روز 12 اکتبر از جانب رهبریت شرکت سامان ایر صادر شده است گفته می شود بنابر زیاد شدن حالت‌های منع ورود شهروندان تاجیکستان به مرزهای کشورهای دیگر شروع از 16 اکتبر به شهروندان تاجیکستان که شناسنامه شکل کهنه و مهلتش تمدید شده دارند چیپته فروخته نشود. در ادامه این دستور شرکت گفته است تا این سنه همه چیپته هایی که به صاحبان چنین شناسنامه ها فروخته شدند باز پس گردانیده شود. چون که به گفته و برنامه خبری امروز به پایان رسید. سپاس که با ما بودید. اخبار بیشتر در وبسایت ما azadi.org، در صفحه رادیو آزادی در فیسبوک و هم زمینه مخصوص رادیو آزادی با تلفن های همراه. و برنامه ما را میتوانید در وبسایت خبرگزاری آزیا پلوس نیز پیدا کنید.